سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون هر جا که هستید خوب و عالی باشه. ما امشب در ادامه ویدیوهای قبل عید که میخوایم براتون بگیریم اومدیم به یکی از شلوغ‌ترین جاهای تهران، تو مرکز تهران. اینجا خیابون ولیعصر نزدیک به خیابون جمهوری و خیابون نوفل و شاتو امیر اکرم. میخوایم با هم دیگه حال و هوای این قسمت از شهر تهران رو ببینیم که بیشتر لباس فروشیه و خیلی همیشه به قولی سرزنده است. امشب هم پنجشنبه 9 مارچ و ساعت هم تقریبا 7 غروبه. اینجا تقاطع خیابون جمهوریه. برای اونه که حالا میخوان بدونن، تقاطع خیابون جمهوری و ولیعصر که بهش سرا جمهوری هم میگن. به نظرم بهتره بریم به پاساژ شانزلیزه که یکی از معروفترین پاساژ هاست تو این منطقه. بریم اونجا رو با هم دیگه ببینیم. اینجا پاساژ شانزلیزه است که یکی از قدیمی ترین پاساژ ها و بهترین پاساژ ها برای خرید لباس مجلسی زنونه است. همونطور که دارید میبینید
کلا خیلی جای خوبیه. اگه حالا دنبال یه جایی میگردید که هم قیمت مناسب داشته باشه هم تنوع بالا باشه، اینجا یکی از بهترین جا برای خرید لباس مجلسیه.
بالاتر ببرم؟ یه ذره برو جلو. هر کادو میخواین خانم بگید من بهتون بدم. باشه خانم اجازه بدید. ولش کن. همیشه یه اسم که یه ثانیه هم
دوستان گلم، من زیاد تو این ویدیو صحبت نکردم چون دیدم انقدر حال و هوای قبل عید خوبه که حقیقتا گفتم که زیاد صحبت نکنم که شما حواستون بیشتر به ویدیو باشه. و اینکه واقعا هم خیلی سخت فیلم برداری کردن تو این شلوغی. اگه یه وقتی کیفیت فیلم برداری اومد پایین، من همینجا ازتون معذرت خواهی میکنم. حتما نظرتون رو هم مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بگین. براتون مثل همیشه آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.